از ایشون بپرسیم، چون ایشون اخیرا هشدار داده بودن. بله یه دفعه نباید نقدینگی هم روشش بشه از صفر. آقای دکتر سعدندی سلام، شبتون بخیر. سلام عرض میکنم خدمت شما جناب دکتر پرویزیان و میهمانان محترم این برنامه و همچنین هموطنان عزیزم، در خدمت شما هستم. من موضوع رو مقدماتی توضیح دادم آقای دکتر، شما بفرمایید که الان در این شرایط اگرچه ما میگیم همچنان اولویت با مهار تورم است و رشد نقدینگی باید مهار بشه، اما یه دفعه باید بشه از صفر با یه اتفاقات دیگری از اون طرف میفته با این بهره منفی که داریم. بله ببینید جناب دکتر پرویزیان، بعضی از مسائلی که در اقتصاد ما اتفاق میفته به عنوان کیس ها و نمونه های موردی تک درست، یعنی شاید مثلا بالاخره یک شرط عقلانیتی ما در مثلا کتب سیاست گذاری اقتصاد کلان میبینیم که بعضی از موارد رو اصلا احتیاج ندیدن توضیح بدهن و میبینیم که در کشور ما اتفاق میفته. من دوتا مثال میزنم خدمت شما. ببینید ما از نیمه دوم سال 98 تا روز 13 خرداد سال 99 مطلقاً اوراق منتشر نکردیم. همین مسئله باعث شد که شاخص بورس ما به شدت رشد بکنه. بعد از اینکه شاخص بورس به شدت رشد کرد، از 13 خرداد اوراق منتشر شده، نتیجه معمولاً نتیجه این سیاست‌ها، نتیجه تغییر سیاست در مسائل پولی در عرض 2 ماه تا 6 ماه ظاهر میشه. خب 2 ماه بعد یعنی در ماه مرداد شما میبینید که نتیجهش ظاهر میشه و بازار بورس سقوط میکنه. در ماه نیمه شهریور متاسفانه انتشار اوراق کامل متوقف میشه. یعنی ببینید ما کامل متوقف میکنیم، کامل شروع میکنیم، دوباره کامل متوقف میکنیم. حالا باز خدمتتون عرض میکنم. مجددا اوراق متوقف شده تا ماه بهمن سال 99. ماه بهمن به شدت شروع کردیم انتشار اوراق. ماه اسفند اوراق به فروش نرفته، از تنخواهگردان استفاده کردیم، حقوق کارکنان دولت رو پرداخت کردیم، اومدیم وارد سال 1400 شدیم. سال 1400 مجددا مطلقاً اوراق منتشر نشده، کل کسری بودجه از محل پای پولی تامین شده، خزانه جارو زده شده، تنخواهگردان دولت نزد بانک مرکزی به طور کامل استفاده شده و به دولت جدید حالا یک خزانه خالی تحویل داده شده. باز شما ملاحظه می‌فرمایید که در ماه مرداد و شهریور با حجم بسیار بالایی نسبت به گذشته شروع کردیم به انتشار اوراق. 2 ماه منتشر کردیم، بازار بورس رو که به دلیل استفاده از پایه پولی رشد کرده بود، بازار بورس رو دوباره به خاک و خون کشیدیم، از ماه مهر دوباره متوقف کردیم. آخه این بگیر و ببند، این شل کن صفر کن تا کی می‌خواد ادامه پیدا کنه؟ اگر شما یک اتومبیلی داشته باشید یا حرکت نمی‌کنه تو بزرگراه یا با سرعت 300 کیلومتر در ساعت حرکت می‌کنه، خب ما آیا این راننده این اتومبیل رو عاقل می‌دونیم؟ خب این مسائلی که در سیاست گذاری پولی کشور اتفاق می‌افته برای من عجیبه. آخه چطور جلوی چشم 85 میلیون ایرانی مرتب داره این مسائل تکرار میشه؟ الان حدود 2 ساله که یه روز اوراق منتشر می‌کنن، روز بعد منتشر نمی‌کنن، یه روز کامل از محل پای پولی در واقع کسری بودجه رو استفاده تامین میکنن، روز دیگه متوقف میکنن. همین نکته که شما فرمودید، ببینید این که ما ادعا کنیم که تا ماه مرداد رشد پایه پولی ما، رشد نقدینگی ما از کوریدور 40 سالی خودش رد شده، یعنی کوریدور 40 ساله رشد پایه پولی بین 20 تا 30 درصد بوده، ناگهان ما اینو افزایش دادیم در سال 99 و سال 1400 رسوندیم به بالای 42-43 درصد که در طول تاریخ ایران شاید بی‌سابقه بوده باشه. حالا بعد از اینکه این کار کردیم، حالا ادعا میکنیم که ناگهان از 43 درصد رسوندیم به صفر. خب ببینید این کارها نه به این شدت این دفعه، ولی ما سال 93 و 94 اگر خاطرتون باشه که اقتصاد وارد یک رکود وحشتناک شد، در اون سال هم همین سیاست رو انجام دادیم، اونجا نه به این شدت. در واقع رشد پایه پولی رو یک مقداری اون زمان چیکار کردیم؟ یک مقداری از رشد پایه پولی کم کردیم که شما ملاحظه فرمودید نرخ تورم ناگهان از یک نرخ حدود 40 و چند درصدی اومد تا سال 96 که به حدود 8 درصد رسید و نرخ تورم تولید کننده به حدود 0 رسید. پس توصیه اکید بنده این هست که در سیاست گذاری اقتصادی و در تامین کسری بودجه دولت ما باید برنامه انتشار اوراق داشته باشیم.
باید برنامه کسری بودجه داشته باشیم و من توصیه اکید میکنم که این برنامه باید شفاف باشه، در معرض دید عموم قرار بگیره. اون سنت واقعا نادرستی که در انتهای دولت قبل گذاشته شد که متاسفانه اطلاعات مالی، داده های پولی کشور رو به خصوص بانک مرکزی متاسفانه با تأخیرهای چند ماهه منتشر میکنه، این سنت نادرست هم انشالله باید متوقف بشه. مردم باید نظارت کنن که آیا روش های تأمین کسری بودجه آیا به نحوی هست که بحران ها رو کاهش میده یا به نحوی هست که متاسفانه بر شدت نوسان های اقتصادی میافزاید. بسیار سپاسگزارم آقای دکتر صدرنی، چون به هر حال نکته مهمی هستش و هم تاثیر میگذاره بر وضعیت اشتغال بیکاری از طریق مکانیزمای بودجه‌ای و هم تاثیر میگذاره به ویژه بر نرخ تورم در اقتصاد که مجموعش و میشه در واقع تاثیر بر همون شاخص فلاکت که ما توی این هفته در موردش صحبت میکردیم. چون این نکته جدید پولی مطرح شده بود، گفتم که این بخش رو هم ناتمام نگذاریم و از شما می سوالو بپرسیم. خیلی لطف کردین که ارتباط ما برقرار کردین، از شما تشکر میکنم. نکته باقی مونده بخواید بفرمایید، شما زمان داری به اندازه 20 ثانیه برای شما. از فرصتی که در اختیار من قرار بدید.